سلام دوستان عزیز، امید که خوب و صحتمند باشه. در این آموزش سعی میکنیم مموری و فلش که خراب شده و غیر قابل فرمت باشد فرمت کنیم. خب میریم درس خود را شروع میکنیم. خب فلش و مموری که خراب شده به کامپیوتر خود متصل میکنیم. از این قسمت بالای فرمت کلیک میکنم. خب در این پنجره و بالای استارت کلیک میکنم. خب دوستان عزیز میبینید که ویندوز قادر به فرمت آن نیستن. باید چی کار بکنیم؟ خب از طریق CMD اقدام میکنیم. تمام پنجره را میبندیم. از کیبورد ویندوز R را فشار دهید و در این قسمت CMD تایپ بکنید. بالا انتر کلیک بکنید و در این قسمت دیسک پارت را تایپ میکنیم. بالا یس کلیک میکنیم و در پنجره جدیدی که باز میشه برای ما لیست دیسک تایپ میکنیم. فاصله دیسک. خب در این قسمت لیستی از درایور ما لیست میشه که این دیسک 1 همون مموری و فلش که ما به کامپیوتر خود متصل کرده بودیم همون است. اندازش 1892 MB میشه. خب در این قسمت تایپ بکنیم select disk 1 disk 1 بالا انتر کلیک میکنیم. خب حالا دیسک 1 ما select انتخاب شدن و حالا در این قسمت list volume تایپ میکنیم. بالا انتر کلیک میکنیم. خب در اینجا لیستی از ولوم ما ظاهر میشه. خب در این قسمت میبینید که ولوم 5 همون مموری و فلش که به کامپیوتر خود متصل کرده بودیم و حجمشان 1892 MB بود. او را چیکار میکنیم؟ از اینجا انتخاب میکنیم. حالا در این قسمت select volume 5 تایپ میکنیم. خب حالا در این قسمت delete volume را تایپ میکنیم. فاصله volume بالا انتر کلیک میکنیم. خب در این قسمت create partition primary را تایپ میکنیم. حالا در این قسمت list partition را تایپ میکنیم. خب در اینجا لیستی از پارتیشن درایو ما را نشان میدهد. در این قسمت select partition 1 را تایپ میکنیم. خب حالا در این قسمت active را تایپ میکنیم. خب حالا در این قسمت فرمت را تایپ میکنیم. بالا انتر کلیک میکنیم. خب حالا در اینجا منتظر می باشیم تا درایو ما چی شود؟ فرمت شود. خب دوستان عزیز به همین سادگی توانستیم
مموری و فلش که خراب شده و غیر قابل فرمت بود دوباره از طریق CMD فرمت کنیم و در این قسمت هم حالا اگزیت کلیک میکنیم. خب فلش ما دوباره ساخته شد و میتونیم ازشان استفاده کنیم. خب امید که این آموزش برای شما دوستان عزیز مفید واقع شده باشند. برای آموزش های بیشتر چینل ما را لایک و سابسکرایب نمایید. تشکر. خدا نگهدار.